به نام پروردگار بخشاینده و بی‌نهایت مهربان. ترجمه حال پیامبر صلی الله علیه و سلم. قسم دوم. نسل و نسب حقیقی پیامبر صلی الله علیه و سلم. محمد ابن عبدالله ابن عبدالمطلب ابن هاشم ابن عبدالمناف ابن قصایه ابن کلاب ابن مراد ابن کعب ابن معای ابن غالب ابن فهر ابن مالک ابن نظر ابن کنان ابن حزامه ابن مدرکه ابن الیاس ابن نموزر ابن نظر ابن معاد ابن عدنان. این 20 نسل پیامبر صلی الله علیه و سلم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند به درستی که الله عدنان را از نسل اسماعیل علیه السلام انتخاب کرد. از نسل عدنان نسل قریشی ها، از نسل قریشی ها نسل هاشم را و از نسل هاشم مرا. ما به آن باوریم که نسل پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین و بزرگوار است. نسلی از همه بهترین بودن این بسیار مهم است، مخصوصا برای عرب های همان زمان. مقام و مرتبه از نسل گذاشته می شد. همین طور پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین نسل را دارا بودند. اکنون به واسطه راست به پدر و مادر پیامبر صلی الله علیه و سلم می گذاریم. البته اینها عبدالله و آمینه. همین طور دختر وهب آمینه و پسر عبدالمطلب عبدالله تصمیم گرفتند که ازدواج کنند. عبدالله ازدواج کرد یک چند روز پیش از آن که کاروان او به راه براید. همین طور میگویند که او 2، 3 و یا 5 روز با همسر خود بود و خلاص. پیش از آن که کاروان او به راه براید او حتی 1 هفته هم با همسر خود نبود. چخیلی که شما میدانید یکدیگر را آنها دیگر ندیدند. او مجبور بود که کاروان خود را جمع نموده به طرف سوریه حرکت کند. وقتی بازگشت از سوریه او حس کرد که مریض شده است. از برای او شده کاروان آهسته حرکت میکرد. وقتی که آنها به یثرب مدینه حاضره رسیدند او به سوی کاروانی ها گفت من شما را داشته ایستادم. در اینجا خویش و تبار دارم. وقتی صحت شدم به راه میبرایم. شما راهتان را ادامه دهید. وقتی کاروان به مکه رسید آمینه در هیجان بود. شوهرم آمد. من از حامله داریم به او میگویم. معلوم می شود که او همراه کاروان نیست. یقینا عبدالله از حامله داری آمینه خبر نداشت. اگر ما به این واقعه های آورده ابن سعد باور کنیم او نمی توانست این را داند، برای آنکه او همگی 4 و یا 5 روز با وی بود و خلاص. وقتی کاروان بازگشت به آمینه گفتند که او مریض شده است. بعد 1-2 هفته خواهد آمد. بعد خبری ناخوش آمد که او وفات کرده است در یثرب. همین طور آمینه بی‌وزن شد. در این وقت او 18 و یا 19 ساله بود و پیامبر صلی الله علیه و سلم در سال فیل به دنیا آمدند. در حدیث مشهور در روایت امام مسلم مرد از پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسید برای چی شما روز دوشنبه روزه میگیرید؟ من در این روز تولد شدم و در این روز بر من اولین وحی نازل شد. پس در همین روز بر او اولین وحی نازل شد و معلوم شد که او در همین روز تولد شده است. تنها یک حدیث است که پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره تولدشان نقل میکنند که این حدیث در کتاب امام احمد حدیث صحیح وقتی که مادرم مرا برداشت یا در روایت دیگر وقتی که مرا تولد کرد. معنای هر دو روایت در آن است که وقتی که او در بطن مادرشان بودند و یا وقتی به دنیا آمدنشان آن نور را دیدند که تمام راه از مکه تا بصره زمین سوریه را روشنایی میداد. همین طور پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند نور را مادرشان در خواب و یا در اصل دیدند. مادرشان چگونگیشان را نمیگویند. وی قصرهای بصره، سوریه و شام را روشن میکرد. عالمان کوشش کردند فهمند که برای چی سوریه، برای چی این نور از آمینه برآمد. این نور و این نور پیامبر صلی الله علیه و سلم است که راه سوریه و شام را روشنایی میکرد. الله خوبتر میداند، اما چیزهایی هستند که از آن خلاصه برآوردن ممکن است. شام و سوریه برای آن ذکر شده است که سوریه موافق دین ما سرزمینی با برکت است. شما باید دانید که سوریه این سوریه حاضره نیست. شام بیشتر بر این مطابقت میکند. برای فهمیدن
نسبت سوریه حاضره البته که دین ما مقدس و با برکت بدون شام را اعتراف میکند. فرزندان اسحاق، اسرائیل، یهودیان این سرزمین را مخصوص مقدس میدونستند. سرزمین فلسطین در زمان ما مقدس است. همین طور نه ما هم باور داریم که این سرزمین مقدسات های دارد. برای همین الله در قرآن گفت در اطراف مسجد اقصی نعمت و برکت هست. این شام است. در شام برکت هست. و پیامبر صلی الله علیه و سلم پیشگویی کردند که شام همیشه قلعه اسلام باقی خواهد ماند. در آنجا همیشه مسلمانان خواهند بود. عجایبات در آن است که بعد ضبط نیم جزیره عرب، بعد وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم، در وقت خلافت عمر رضی الله عنه یکی از اولین جایی که ضبط کرده شد این شام بود. شاید که یکمین جای ضبط شده شهر بصره باشد. شام دست راست امپرای ویزانتیه بود. من دمشق را در نظر دارم. شما با خود تصور کرده می توانید. ما فکر می کنیم که دمشق سرزمین و تمدن عرب ها بود، اما تا آمدن اسلام دمشق دست راست امپرای ویزانتیه بود. وی گنجینه رومی ها بود. وی جایی بود که همه چیز در آنجا رخ می داد. تجارت، مدنیت، هنرمندی، تمدن، همه چیز در آنجا بود. از ضبط این گونه جایها حتی در فکر عرب ها نمی آمد که روزی می شود که دمشق تمدن اساسی عرب ها خواهد شد. تخت امیت ها دمشق بود. نوری که تا سرحد سوریه آمده بود از آن گواهی می داد که اسلام تا این سرزمین ها خواهد آمد. محض همین چیز روی داد. اسلام بر این سرزمین ها آمد. یکمین سرزمین های ضبط شده بعد نیم جزیره عرب این سرزمین های خاور میانه بود. همین طور پیامبر صلی الله علیه و سلم را در 7 روزگی ختنه کردند. بابای پیامبر صلی الله علیه و سلم عبدالمطلب یک جشن آراسته کرد و نامشان را محمد گذاشت که نامی بی‌نظیر غیر عادی است. بعضی از عالمان میگویند که این نام برای عرب ها نام نامعلوم بود. دیگر عالم ها میگویند که نام معلوم بود اما نه آنقدر پخش شده. این قول درست‌تر است که بودند شخصیت های به نام محمد. این نام غیر عادی بود. در مکه کسی با این نام نبود. وقتی که عبدالمطلب را پرسیدند که چرا نامی گذاشتی که کسی نمیداند و کسی نشنیده است، چرا یکی از نام‌های نمونوی نگذاشتید، چرا نام پدر یا بابایتان را نگذاشتید، او گفت که نام محمد تعریفی است. خواست که وی تعریفی باشد در دنیا و در آسمان ها.